ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان گرامی ما می‌دانند که در بخش گفتارهای پیشین ما داستان نوذر را به پایان آوردیم. حالا شروع می‌کنیم به خواندن داستان گرشاسب که پادشاهی او 9 سال بود. اما از روی عنعنه‌ای که در خوانش سلسله داستان‌های شاهنامه صورت گرفت، پیش از آغاز هر داستان پاره در ستایش آفریدگار نامه شاهان باید بگوییم. اینجا روا می‌دانیم که از اندیشه های خاورشناس مشهوری مجارستان هرمن ومبری و استاد صدرالدین عینی 2 فقره در باب زبان شاهنامه بیاوریم. از خاورشناسان مشهور مجار هرمن ومبری در حاشیه کتاب خود تاریخ بخارا و ماوراء النهر می نویسد که زبان فارسی آسیای میانه که با وی تاجیکان حرف میزنند تا امروز از طرف دانشمندان زبان فارسی تدقیق نشده است. در این لهجه خواه از جهت لغت، خواه از جهت اعراب خاصیت‌های بسیاری هستند که اسلوب فردوسی را به خاطر می‌آورند. استاد عینی بر این اندیشه افزوده می‌نویسد که حقیقت نتیجه تفتیش این زبانشناسی بزرگ موافق واقع است. اگر ما از زبان شاهنامه مانند موبد، پزشک، پوزش، رامشگر، دیژ، دشخیم کلمه‌های از فارسی قدیم مانده را و اینچنین مانند ابا، ابر اداتها را که در بعض جا با زیادتی همزه به جای با بر کار فرموده می شوند به نظر نگیریم، نه اینکه سرتاپای آن به عالم تاجیکان فهم است، بلکه بیشترین آنها امروز در زبان زنده مردم تاجیک کار فرموده می شوند. حتی در شاهنامه آن گونه لغت‌های فارسی و به آن گونه تلفظ کار فرموده شده‌اند که امروز در زبان ادبی ایران کار نمی فرمایند، اما در میانه تاجیکان زنده است. بعضی آنها را سخن‌های کوچگی نامیده، حتی بعضی ترجمان و ادیب تراشان تاجیک هم کار نمی فرمایند، اما فردوسی کار فرموده است و تاجیکان هم با وی گپ میزنند. و اینک شروع میکنیم به خواندن داستان گرشاسب. گویندگان بازار صابر، شمس‌الدین نوردین، گلنسا زمانی و بیرنگ کهدامنی. گرشاسب پادشاهی او 9 سال بود. پسر بود زو را یکی خویشکام،
پدر کرده بودیش گرشاسب نام. بیامد نشست از بر تختگاه، به سر برنهاد آن کیانی کلاه. چو بنشست بر تختگاه پدر، جهان را همی داشت با زیب و فر. خبر شد به ترکان که زو درگذشت، بدان سان که بود تخت بی شاه گشت. خروشید و بفکند کشتی بر آب، بیامد به خاره ری افراسیاب. نیاورد یک تن درود پشنگ، سرش پر ز کین بود و دل پر ز جنگ. دلش خود ز تخت و کله گشته بود، به تیمار اغریرث آغشته بود. بدو روی ننمود هرگز پشنگ، شد آن تیغ روشن پر از تیر زنگ. فرستاده رفتی به نزدیک اوی، به سال و به مه بد که ننمود روی. همی گفت اگر تخت را سر بودی، چو اغریرثش یار در خور بودی. تو خون برادر بریزی همی، ز پرورد مرغی گریزی همی. تو را سوی دشمن فرستم به جنگ، همی بر برادر کنی روز تنگ. مرا با تو تا جاودان کار نیست، به نزد منت راه دیدار نیست. چنین تا برآمد بر این روزگار، درخت بلا حنظل آورد بار. بدان سال گرشاسب زو درگذشت، ز گیتی همان بد هویدا بگشت. پرآواز شد گوش از این آگهی، که بیکار شد تخت شاهنشهی. پیامی بیامد به کردار سنگ، به افراسیاب از دلاور پشنگ. که بگذر ز جیحون و برکش سپاه، ممان تا کسی برنشیند به گاه. یکی لشکر آراست افراسیاب، ز دشت سپیجاب تا رود آب. که گفتی زمین شد سپهر روان، همی بارد از تیغ هندی روان. بدان گونه این لشکر نامدار، بیامد روارو سوی کارزار. یکایک به ایران رسید آگهی، که آمد خریدار تخت مهی. چو شد تخت ایران ز شاهان تهی، ندیدند خود روزگار بهی. برآمد همه کوی و برزن به جوش، ز ایران سراسر برآمد خروش. سوی زابلستان نهادند روی، جهان شد سراسر پر از گفتگوی. بگفتند با زال چندین درشت، که گیتی گرفتی بس آسان به مشت. پس سام تا تو شدی پهلوان، نبودیم یک روز روشن روان. چو زو درگذشت و پسر شاه بود، بدان را ز بد دست کوتاه بود. کنون شد جهانجوی گرشاسب شاه، جهان گشت بی شاه و بی سر سپاه. سپاهی ز جیحون بدین سو کشید، که شد آفتاب از جهان ناپدید. اگر چاره دانی مرین را بساز، که آمد سپهبد به تنگی فراز. چنین گفت با مهتران زال زر، که تا من ببستم به مردی کمر. سواری چو من پای بر زین نگاشت، کسی تیغ و کوپال من بر نداشت. به جایی که من پای بفشاردم، عنان سواران بودی پاردم. شب و روز در جنگ یکسان بودم، ز پیری همه ساله ترسان بودم. کنون چنبری گشت پشت یلی، نتابم همی خنجر کابلی.
سپاسم به یزدان که از این بیخ رست، برآمد یکی شاخ فرخ درست. که از وی همی سر به گردون کشد، به مردی ببینی همو چون رسد. کنون گشت رستم چو سرو سهی، بزیبد برو بر کلاه مهی. یکی اسب جنگیش باید همی، که از این تازی اسبان نشاید همی. بجویم یکی باره پیلتن، بخواهم ز هر سو که هست انجمن. بخوانم به رستم بر این داستان، که هستی بر این کار هم داستان. که بر کینه تخمه زادشم، ببندی میان و نباشی دژم. همه شهر ایران به گفتار اوی، ببودند شادان دل و تازه روی. ز هر سو هیونی تکاور بتاخت، سلیح سواران جنگی بساخت. به رستم چنین گفت که ای پیلتن، به بالا سرت برتر از انجمن. یکی کار پیش است و رنج دراز، که از او بگسلد خواب و آرام و ناز. تو را نوز پورا گه رزم نیست، چه سازم که هنگامه بزم نیست. هنوز از لبت شیر بوید همی، دلت ناز و شادی بجوید همی. چگونه فرستم به دشت نبرد، تو را نزد شیران و مردان مرد. چه گویی چه سازی چه پاسخ دهی، که جفت تو بادا مهی و بهی. چونین پاسخ آورد رستم بدوی، که ای نامور مهتر نامجوی. همانا فراموش کردی ز من، دلیری نمودن بر انجمن. ز کوه سپند و ز پیل ژیان، گمانم که آگاه بود پهلوان. کنون گر بترسم ز پور پشنگ، نماند ز من در جهان بوی و رنگ. کنون گاه رزم است و آویختن، نه هنگام ننگ است و بگریختن. ز افگندن شیر شرزه است مرد، همان جستن رزم و دشت نبرد. زنان را از آن نام ناید بلند، که پیوسته در خوردن و خفتنند. بدو گفت زال ای دلیر جوان، سر نامداران و پشت گوان. ز کوه سپند و ز پیل سپید، سرودی و دادی دلم را نوید. همانا که آن رزم آسان بودی، دلم زین سخن کی هراسان بودی. ولیکن ز کردار افراسیاب، شب تیر رفتن نیارم به خواب. چگونه فرستم تو را پیش اوی، که شاه دلیر است و پرخاشجوی. تو را گاه بزم است و آوای رود، کشیدن می و پهلوانی سرود. نه هنگام رزم است و ننگ و نبرد، برآوردن از خاک بر ماه گرد. چون این گفت رستم به دستان سام، که من نیستم مرد آرام و جام. چون این یال و این چنگ های دراز، نوالا بود پروریدن بناز. اگر دشت کین است و گر جنگ سخت، بود یار یزدان و پیروز بخت. ببینی که در جنگ من چون شوم، که با بور گلرنگ در خون شوم. یکی ابر دارم به چنگ اندرون، که هم رنگ آب است و بارانش خون. همی آتش افروزد از گوهرش، همی مغز پیلان بساید سرش. هر آنگه که جوشن به بر درکشم، زمانه براندیشد از ترکشم.
هر آن بارک و زخم کوپال من، ببیند بر و بازو و یال من. نترسد ز اراده و منجنیق، نگهبان نباید ورا جاسلیق. چو سر پیش دارد سنانم به جنگ، بگیرد ز خونش دل سنگ رنگ. یکی باره باید چو کوه بلند، چنان چون من آرم به خم کمند. که زور مرا تاب آرد به جنگ، شتابش نباشد به جای درنگ. یکی گرز خواهم چو یک لخت کوه، که آید به پیشم ز توران گروه. گرایند رزمی کنم بی سپاه، که خون بارد از ابر آوردگاه. چنان شد ز گفتار او پهلوان، که گفتی برافشاند خواهد روان. به پاسخ چنین گفت دستان سام، که ای سیر گشته ز آرام و جام. بیارم برد گرز سام سوار، که زو دارم اندر جهان یادگار. فگندی بدان گرز پیل ژیان، که جاوید بادی تو ای پهلوان. بفرمود کان گرز سام سوار، که کردی به مازندران کارزار. بیارند زی پهلو نامدار، بران تا برآرد ز دشمن دمار. ز گرشاسپ شه مانده بود یادگار، پدر تا به سام سوار. تهمتن چو گرز نیا را بدید، دو لب کرد خندان و شادی گزید. یکی آفرین خواند بر زال زر، که ای پهلوان جهان سر به سر. یکی اسب خواهم کجا گرز من، کشد با چنین فره و برز من. سپهبد ز گفتار او خیره ماند، بدو هر زمان نام یزدان بخوان. گرفتن رستم رخش را. گله هرچی بودش ز زابلستان، بیاورد چنده ز کابلستان. همه پیش رستم همی راندند، برو داغ شاهان همی خواندند. در اسبی که رستم کشیدی به پیش، به پشتش فشردی همی دست خویش. ز نیروی او پشت کردی به خم، نهادی بروی زمین بر شکم. چنین تا بیامد یکایک به تنگ، فسیله همی راندند رنگ رنگ. یکی مادیان تیز بگذشت خینگ، برش چون بری شیر و کوتاه لینگ. دو گوشش چو دو خنجری آبدار، بر یال فربه میانش نزار. یکی کره از پس به بالای او، سرین و برش هم به پهنای او. تنش پرنگار از کران تا کران، چو برگی گلی سرخ بر زعفران. به شب مورچه بر پلاسی سیاه، بدیدی به چشم از دو فرسنگ راه. به نیروی پیلو به بالا هیون، به زهره چو شیری کوهی بی ستون. چو رستم بدان مادیان بنگرید، مران کره پیلتن را بدید. کمندی کیانی همی داد خم، که آن کره را باز گیرد زیرم. بر رستم چنین گفت چوپانی پیر، که مهتر اسپی کسان را مگیر. بپرسید رستم که این اسب کیست،
که از داغ روی دورانش تهیست. چنین داد پاسخ که داغش مجوی، که از این هست هر گونه گفتگوی. همی رخش خوانیم و بور ابرش است، به خوبی چو آب و به تک آتش است. خداوند این را ندانیم کس، همی رخش رستمش خوانیم بس. 3 سال است تا این بزین آمده است، به چشمی بزرگان گزین آمده است. چو مادرش بیند کمند و سوار، چو شیر اندر آید کند کارزار. ندانیم ای پهلوانی جهان، چی راز است با این هم اندر نهان. بپرهیز تو ای هوشیوار مرد، بگردی چنین اژدها بر مگرد. که این مادیان چون در آید به جنگ، بدرد دلی شیر و چرمی پلنگ. چو بشنید رستم بدانسان سخن، بدانست گفتار مردی کهن. بینداخت رستم کیانی کمند، سری ابرش آورد ناگه به بند. بیامد چو پیلی ژیان مادرش، همی خواست کندن به دندان سرش. بغرید رستم چو شیری ژیان، ز آواز او خیره شد مادیان. یکی مشت زد بر سر و گردنش، به خاک اندر افکند لرزان تنش. بیفتاد و برجست و برگشت از اوی، به سوی گله زود بنهاد روی. بیفشرد ران رستمی زورمند، بر او تنگ تر کرد خمی کمند. بیازید چنگال گردی به زور، بیفشرد یک دست بر پشت بور. نکرد ایچ پوش از فشردن تهی، تو گفتی ندارد همی آگهی. به دل گفت که این برنشستی من است، کنون کار کردن به دستی من است. برآمد چو بادی دمان از برش، بشد تیز گل رنگ زیر اندرش. ز چوپان بپرسید که این اژدها، به چند است و این را کی داند بها. چنین داد پاسخ که گر رستمی، برو راست کن روی ایران زمی. مر این را بر او بوم ایران بهاست، بر این بر تو خواهی جهان کرد راست. لبی رستم از خنده شد چون بوسد، چنین گفت نیکی ز یزدان سزد. بزین اندر آورد گل رنگ را، سرش تیز شد کینه و جنگ را. گشاد از زنه کرده شد تیز تک، بدیدش که دارد دل و زور و رگ. کشد جوشن و خود و کوپال را، تنی پهلوان و بر و یال را. چنین گشت ابرش که در شب سپند، همی سوختندش ز بهر گزند. چپ و راست گفتی که جادو شده است، به آورد تا زنده آهو شده است. زنخ نرم و کف کف کن و دست کش، سرین گرد و بینا دل و گام خوش. دلی زال زر شد چو خرم بهار، زرخشی نوایین و فرخ سوار. دری گنج بگشاد و دینار داد، به امروز و فردا نیامدش یاد. بزد مهره در جام بر پشت پیل، وزو بر شد آواز بر چند میل. لشکر کشیدن زال به سوی افراسیاب.
خروشیدن کوس با کرنای، همان ژنده پیلان و هندی درای. برآمد ز زابلستان رستخیز، زمین مرده را بانگ برزد که خیز. سپاهی برآمد ز زابل برون، چو شیران همه دست شسته به خون. به پیش اندرون رستم پهلوان، پس پشت او سال خورده گوان. چنان شد ز لشکر در و دشت و راه، که بر سر نیارست پرید زار. تبیره زدندی همه شب بجای، جهان را نه سر بود پیدا نه پای. به هنگام اشکوفه گلستان، بیاورد لشکر ز زابلستان. ز زال آگهی یافت افراسیاب، برآمد ز آرام و از خورد و خواب. بیاورد لشکر سوی خاور ری، بدان مرغزاری که بود آب و نی. وزیران بیامد دمادم سپاه، ز راه بیابان سوی رزمگاه. ز لشکر به لشکر دو فرسنگ ماند، جهان دیدگان را سپهبد بخواند. بدیشان چنین گفت کی بخردان، جهان دیده و کار کرده ردان. همی در بسی لشکر آراستیم، بسی نیکویی و بهی خواستیم. پراگنده شد رای بی تخت شاه، همه کار بی بوی و بی سر سپاه. چو بر تخت بنشست فرخنده زو، ز گیتی یکی آفرین خواست نو. شهی باید اکنون ز تخم کیان، به تخت کیی بر کمر بر میان. نشان داد موبت مرا در زمان، یکی شاه با فر و برز کیان. ز تخم فریدون یل کیقباد، که با فر و برز است و با رسم و داد. آوردن رستم کیقباد را از کوه البرز. بر رستم چنین گفت فرخنده زاد، که برگیر کوپال و بفراز یاد. برو تازیان تا به البرز کوه، گزین کن یکی لشکری همگروه. ابر کیقباد آفرین کن یکی، مکن پیش او در درنگ اندکی. به 2 هفته باید که ایدر بوی، گه و بیگه از تاختن نغنوی. بگویی که لشکر تو را خواستند، همه تخت شاهی بیاراستند. که در خورد تاج کیان جست و کس، نبینیم شاها تو فریاد رس. چو زال زرین داستانها بگفت، تهمتن زمین را به مژگان بیرفت. برخش اندر آمد همانگاه شاد، گرازان بیامد بری کیقباد. ز ترکان بسی بود طلایه به راه، رسیدند در رستم کینه خواه. برآویخت با نامداران به جنگ، یکی گرزه‌ای گاو پیکر به چنگ. برآورد گرز و برآمد به جوش، همی کوفت گرز و همی زد خروش. یکی حمله آورد رستم چو کوه، به تنها تنی خویشتن بی گروه. به یک حمله از جای برکندشان، پراگند از هم درافگندشان. به هر سو که تازان شدی جنگ جوی، روان گشتی از خون در آن جنگ جوی. فراوان ز تورانیان کشته شد، به سر بر سپهر یلان گشته شد. رمید از دل ترک یک بار هوش، به بازو بسی گشت بی تاب و توش. دلیران توران برآویختند،
سرانجام از رسم بگریختند، نهادند سر سوی افراسیاب، همه دل پر از خون و دیده پرآب. بگفتند او را همه بیش و کم، سپهبد شد از کار ایشان دژم. بفرمود تا نزد او شد قلون، زی ترکان دلیر گوی پرفسون. بدو گفت بگزین زی لشکر سوار، و زی در برو تا دری شهریار. دلیر و خردمند و هوشیار باش، با پاس اندرون سخت بیدار باش، که ایرانیان مردمی ریمنند، همه ناگهان بر طلایه زنند. برون آمد از نزد خسرو قلون، با پیش اندرون مردمی رهنمون. سری راه بر نامداران ببست، با مردان جنگی با پیلانی مست. وزان روی رستم دلیری گزین، بپیمود زی شاه ایران زمین. زی 1 میل ره تا به البرز کو، یکی جایگه دید بس با شکوه. درختان بسیار و آبی روان، نشستنگهی مردمی نوجوان. یکی تخت بنهاده نزدیک آب، برو ریخته مشک ناب و گلاب. جوانی به کرداری تابنده ما، نشسته بر آن تخت در سایگاه. رده برکشیده به 3 پهلوان، به رسم بزرگان کمر بر میان. بیاراسته مجلسی شاهوار، بسان بهشتی برنگ و نگار. چو دیدند مر پهلوان را برا، پذیره شدندش از آن جایگاه. بگفتند که پهلوی نامور، نشاید از این جای کردن گذر. که ما میزبان و تو مهمان ما، فرود آی اینجا به فرمان ما. بدان تا به می دست شادی بریم، به یادی رخی نامور می خوریم. تهمتن به دیشان چنین گفت باز، که ای نامداران گردن فراز. مرا رفت باید به البرز کو، به کاری که بسیار دارد شکوه. نشاید بماندن از این کار باز، که پیش است بسیار رنجی دراز. همه مرز ایران پر از دشمن است، به هر دوده ماتم و شیون است. سر تخت ایران ابی شهریار، مرا باده خوردن نیاید بکار. بگفتند که نامور پهلوان، اگر سوی البرز پویی نوان. سزد گر بگویی تو ای نامجوی، که آنجا کی را میکنی جستجوی. که ما خیلی آن مردی فرخنده ایم، که ایدر چنین بسب افگنده ایم. بدانجا تو را رهنمونی کنیم، به هنگام یاری فزونی کنیم. چنین داد پاسخ بدان انجمن، که شاه بدان جاست پاکیزتن. سرافراز را کیقباد است نام، زی تخم فریدونی با داد و کام. نشان دهیدم سوی کیقباد، کسی که از شما دارد او را بیاد. سر آن دلیران زبان برکشاد، که دارم نشان من از کیقباد. گرای فرودن در این خان ما، بیافروزی از روی خود جان ما. بگویم تو را من نشان قباد، که او را چگونه است رسم و نهاد. تهمتن زرخش اندر آمد چو باد، چو بشنید زانسان نشان قباد. بیامد دمان طالبی رودبار، نشستند در زیر آن سایه‌دار. جوان از بر تخت زرین نشست، گرفته یکی دست رستم به دست. به دست دیگر جام پر باده کرد، و زو یاد مردانی آزاده کرد. دیگر جام باده به رستم سپرد، بدو گفت که نام بردار گفت. بپرسیدی از من نشان قباد، تو این نام را از کی داری بیاد؟
بدو گفت رستم که ای پهلوان، پیام آوریدم بر روشن روان. سری تخت ایران بیاراستند، بزرگان به شاهی ورا خواستند. پدر آن گزینی میهان سر به سر، که خوانند او را همه زال زر. مرا گفت رفت تا به البرز کو، قبادی دلاور ببین با گروه. به شاهی برو آفرین کن یکی، مکن پیش او در دیرنگ اندکی. بگویش که گردان تو را خواستند، سری تخت شاهی بیاراستند. نشان ار توانی تو دادن مرا، دهی و به شاهی رسانی ورا. ز گفتار رستم دلیر جوان، بخندید و گفتش که پهلوان. ز تخم فریدون منم کیقباد، پدر بر پدر نام دارم بیاد. چو بشنید رستم فرو برد سر، به خدمت فرود آمد از تخت زر. که ای خسروی خسروان جهان، پناهی دلیران و پشت مهان. سر تخت ایران به کام تو باد، تنی ژنده پیلان به دام تو باد. نشستی تو بر تخت شاهنشهی، همت سرکشی باد و هم فرهی. درود رسانم به شاهی جهان، زیزالی سپه بود گوی پهلوان. اگر شاه فرمان دهد بنده را، که بگشایم از بند گوینده را. قباد دلاور برآمد ز جای، به گفتار او داد بس هوش و رای. تهمتن همانگه زبان برگشاد، پیام سپهدار ایران بداد. سخن چون به گوش سپهبد رسید، ز شادی دل اندر برش برتپید. بیارید پس گفت جامی نبید، به یاد تهمتن به لب برکشید. تهمتن همیدون یکی جام می، بخورد آفرین کرد بر جان کی. توی از فریدون فرخ نشان، که رستم شد از دیدنش شادمان. ابی تو مبادا جهان یک زمان، نه اورنگی شاهی و تاجی کیان. برآمد خروش از دل زیر و بم، فراوان شد از شادی اندوه کم. نشستند خوبانی بربط نواز، یکی عود سوز و یکی عود ساز. سراینده این غزل ساز کرد، دف و چنگ و نی را هم آواز کرد. که امروز روزی است با فر و داد، که رستم نشسته است با کیقباد. به شادی زمانی براریم کام، ز جمشید گوییم و نوشیم جام. شهنشه چنین گفت با پهلوان، که خواب بدیدم بر روشن روان. که از سوی ایران دو باز سپید، یکی تاج رخشان به کردار شید. خرامان و نازان رسیدی برم، نهادند آن تاج را بر سرم. چو بیدار گشتم شدم پر امید، از آن تاج رخشان و بازی سپید. بیاراستم مجلس شاهوار، بدین سان که بینی بدین جوی بار. تهمتن مرا شد چو بازی سپید، رسیدم ز تاج دلیران نوید. تهمتن چو بشنید از آن خواب شاه، ز باز و ز تاج فروزان چو ماه. چنین گفت با شاهی کنداوران، نشان است خوابت ز پیغمبران. کنون خیز تا سوی ایران شویم، به یاری و نزد دلیران شویم. قباد اندر آمد چو آتش ز جای، به بوری نبرد اندر آورد پای. کمر بر میان بست رستم چو باد، بیامد گرازان ابا کیقباد. شب و روز از تاختن نغنوید، چنین تا به نزدی طلایه رسید. قلونی دلاور شد آگه ز کار، پذیره بیامد سوی کارزار. شهنشاه ایران چو زان گونه دید، برابر همی خواست صف برکشید. تهمتن بدو گفت که شهریار،
تو را رزم چونین نیاید بکار. من و رخش و کوپال و برگستوان همانا ندارند با من توان. دل و گرز و بازو مرا یار بس، نخواهم جز ایزد نگهدار کس. مرین دست و گل رنگی در زیر من، کی آید برای گرز و شمشیر من. بگفتین و از جای برکرد رخش، به زخم سوار همی کرد پخش. یکی را گرفتی زدی بر دیگر، زبینی فرو ریختی مغز سر. یکایک ربودی سواران زین، و سرپنجه و برزدی بر زمین. به نیرو بینداختیشان ز دست، سر و گردن و پشتشان می شکست. قلون دید دیو بجسته ز بند، به دست اندرون گرز و بر زین کمند. برو حمله آورد مانند باد، بزد نیزه و بند جوشن کشاد. تهمتن بزد دست و نیزه گرفت، قلون از دلیریش مانده شگفت. ستود نیزه از دست آن نامدار، بغرید چون تندر از کوهسار. بزد نیزه و بر بودش زین، نهادان بنین نیزه را بر زمین. قلون گشت چون مرغ در باب زن، بدیدند لشکر همه تن به تن. براند از برش رخش و بسپرد خار، برآوردش از مغز یک سر دیمار. سواران همه روی برگاشتند، قلون را بدان جای بگذاشتند. هزیمت شد از وی سپاه قلون، به یک بارگی بخت گشتن نگون. تهمتن گذشت از طلایه سوار، بیامد شتابان سوی کوهسار. کجا بود الافزار و آب روان، فرود آمد آن جایگه پهلوان. چونین تا شبی تیره آمد فراز، تهمتن همی کرد هر گونه ساز. زی آرایشی جامه پهلوی، همان تاج و هم باره خسروی. چو شب تیره شد پهلوی پیش بین، برآراست با شاه ایران زمین. به نزدیک زال آوریدش به شب، به آمد شدن هیچ نگشاد لب. نشستند یک هفته با رایزن، شدند اندران موبدان انجمن. که شاه شه کیقباد از جهان، نباشد کس از آشکار و نهان. همیدون ببودند یک هفته شاد، به بزم و به باده بری کیقباد. به هشتم بیاراستند تختی عاج، بیاویختند از بری عاج تاج. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.